بیا، این شیر رو باید همش رو بخوری. تو چت شده؟ فکر کنم حالا خوب نیست. باید بخوابم. خیلی خوابم میاد. تو همش رو بخور تا بیام. تو چت شده؟ مردم دنیا خیلی چیزا دارن. خونه‌های بزرگ، ماشینای بزرگ، هر کیو بخوان به دست میارن، هر چیو بخوان میخرن. ولی اینا اصلا برای من مهم نیست. هر کی هر چی داره مبارکش باشه. چون من میدونم با ارزش‌ترین چیز دنیا رو دارم. خوشگل ترینش، قیمتی ترینش. بپرس چیو میگم. چیو میگی؟ من تو رو دارم عزیزم. من تو رو دارم. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.